گریه زاری تو تمومش کن و بیا از مامانم عذرخواهی کن. خیلی که درد ندارید ماما. نه عزیزم، الان خیلی بهترم. دردش کمتر شد. وای آی. عمه عمه جون، منو ببخشید. من عمدن شما رو نسوزوندم. از دستم یه لیز خورد. یه لیوانو نمیتونی نگه داری؟ این بیچاره که عمدن منو نسوزوند. آخه دشمنم که نیست. لطفاً منو ببخشید. دیگه با دقت کارتو انجام بده. برو استراحت کن. چشم. برای فردا لباسمو اتو کردی؟ آره. خیلی خوب. مریم، من عمدن اون کارو نکردم. منم عمدن رو دست بلند نکردم. آخه من نمیتونم اذیت شدن مامانو تحمل کنم. وقتی دیدم مامان درد میکشه بی اراده دستم روت بلند شد. معذرت میخوام عزیزم، نباید رو دست بلند میکردم. به این فکر کن که امروز چه روز خوبی رو با هم دیگه داشتیم. همه جا رو گشتیم، خیلی لذت بردیم. خب بگو، بیشتر از همه از کجا خوشت اومد؟ همه جا خوب بود. فقط خوب بود؟ نه، خیلی خوب بود. من بوی روزو نه، بوی یاس دوست دارم. امروز برات عطر یاس خریدم، نه؟ برو بزن. فردا میزنم. بهت گفتم بزن الان. برو.
کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. نادان سی بولی سی